این چهره متهم ردیف اول حمله به سفارت عربستان سعودی در تهران است. من هشدار میدم به سعودی ها، ما موظفیم آقا رو یا با حکمت یا با سفاحت حمایت کنیم. قطعاً بینی سعودی ها به خاک مالیده خواهد شد. آقا جون مادرتون حرفا رو جدی بگیرید. ماشاءالله. اون مدارک اگر از اونجا بیاد بیرون، اونجا خوب تخریب بشه، مهم مدارک و عکس و ایناست، بیاد بیرون، اون سفارت حالا ها را نمیفته. اما به خبری که همکنون به دست ما رسید توجه بفرمایید. حضرت آیت الله خامنه ای رهبر معظم انقلاب اسلامی صبح امروز در جلسه درس خارج فقه جنایت بزرگ عربستان سعودی در به شهادت رساندن عالم مؤمن و مظلوم شیخ نمر باقر النمر را به شدت محکوم کردند و با تاکید بر لزوم احساس مسئولیت دنیا در قبال این جنایت و جنایات مشابه سعودی در یمن و بحرین خاطر نشان کردند بدون تردید خون به ناحق ریخته این شهید مظلوم به سرعت اثر خواهد کرد و دست انتقام الهی گریبان سیاستمداران سعودی را خواهد گرفت. شیخ نمر روحانی شیعی تندرو مخالف دولت عربستان سعودی بود. او نزدیک به 10 دهه در ایران درس خوانده بود. حکم اعدام او به اتهام نشر فتنه مذهبی برای برهم زدن وحدت ملی و تشکیل هسته تروریستی 12 دی ماه 1394 اجرا شد. واکنش آیت الله خامنه ای به این اعدام خیلی زود گروه‌های تندرو حامی حکومت را مقابل کنسولگری عربستان سعودی در مشهد جمع کرد. خیرت السنة امام قالوا ها ايران احنا اصول السنة امام ايران مضحك انتم امام ايران. نشوف هذه القنصلية امامنا في ارضنا المطهرة المشهد المقدسة. اذا امر سيدنا وقائدنا الخامنئي لا نترككم في هذا المشهد تمشون وتترددون، وهذا يكون وكر الجاسوسية الإسرائيلية. الموت لإسرائيل. چهار تا آدم با غیرت بلندشن برن اونجا کار تموم کنن، مرحله اولشو بیان. 4 بعد از ظهر دیگه بابا جون دیگه نشستید دادی میخورید اونجا. ساعاتی بعد در تهران و در مقابل سفارت عربستان سعودی حامیان تندرو حکومت دست به خشونتی پرهزینه زدند. با دستانی پر از سنگ و مواد آتشزا ماشاءالله ساختمان سفارت به آتش کشیده شد. مهدی فیلم از داخل بذار، بچه که داخلن اداتی سوزی داخل فیلم خوب بذارید. بخشی از جمعیت از در و دیوار سفارت بالا رفتند و دست به تخریب گسترده اموال زدند. حرفو دقیق بفهمید، اگه کارا رو نکردید دوباره برگردید تو، هر چی مدارک هست بیارید بیرون، میخرم پول میدم. صدق باز عکس اون عوضی چرا اون بالا رو دیواره؟ بکن اونو برای من بردار بیار، اونو من میخوام، پول میدم. خواهش کردیم جای سرنگ این عکس رو باشه، عکسشو آتیش بزنید باهاش سلفی بگیرید برای من بفرستید. اون مدارک رو همه رو جمع کن بیار. صدق باز پول میدم، اون مدارک رو بیار برای من، مدارک رو سالم میخوام. خواستم ما یه مقدار مدارک داریم، چند میخری اینا رو از ما؟ مدارک رو دسته‌بندی کن، همه مدارک رو به صدر احمد برسونن، صدر احمد جو دپو کنه. بابا خودروها رو نمیسوزوندید میآوردید. خب آقا پرچم هم کشیدم پایین، منتها دوباره دوستان نیروی انتظامی پرچم رو زدن بالا. الان جایی حادثه آقا دیگه تموم شد، آتیش زدن و داخل هم هرچی مدارک اکثرا بچه ها آوردن با خوشون یه مقدار، ولی دیگه الان آتش‌نشانی ها اومدن و تقریبا هم تموم شده، یگان هم جمع کرده، بچه هم دارن برمیگردن دیگه، واقعا دیگه نمیشه کاری کرد. حالا اون مدارکی که آوردن حالا انشالله جمع آوری بشه به اهداف میرسیم.
یه نکته ای که این صوتی هم که من الان گذاشتم رو هم زحمت بکشید بعد از اینکه خوندید و مطالعه کردید پاک کنید، اینا منتشر نشه جایی. اگر این بچه ها حتی اشتباهاتی داشتن، خدا آمده وسط این فواید داره ایجاد میکنه. اگر هم حتی اشتباه، چرا؟ چون غیرت به خرج دادن، چون با اخلاص بلند شدن، چون اشک ریختن رفتن، چون پذیرفتن اگه نیروی انتظامی کتکشون زد کتک بخورن، پذیرفتن اگه گاز اشکاور زد گاز اشکاور بخورن، پذیرفتن اگه دستگیر شدن زندان برن، پذیرفتن اگر یه موقعی دولت خدایی نکرده دنبالشون افتاد تحت تعقیب قرار بگیرن، خانواده هاشون استرس بگیرن. اینا رو همه رو پذیرفتن، اون روز رفتن. بسیارشون ما SMS دادن، ما سعی کردیم آروم کنیم، غیرت به خرج دادن. این غیرت رو آروم نکردیم، ما گفتیم برو میری اونجا هم درست عمل کن، انقلابی عمل کن، عاقلانه و با غیرت، با عزت. اینجوری نیست که بری اونجا 4 تا شعار فانتزی بدی برگردی، نه خیر. تجمعات خشونت‌آمیز و خارج از عرف بین‌المللی گروه‌های حامی حکومت مقابل سفارتخانه‌های دولت‌های غربی در تهران قبل از این هم بارها تکرار شده بود. این گروه‌ها در رفتار خارج از قانون عموماً از حاشیه امنیتی و قضایی حکومت برخوردارند. بی توجه به تأثیرات عمیق این گونه رفتارها بر امنیت ملی کشور که هزینه آن را کل ملت پرداخت می‌کنند. ببینید اتفاقی که افتاده در خصوص عربستان ریشه در تاریخ جمهوری اسلامی داره. آقای خمینی میگفت ما مأمور به وظیفه ایم، نتیجه با خداست. وظیفش این بود که جنگ رو ادامه بده حتی اگر 20 سال طول بکشد به قول خودش. خب 8 سال ویرانی و تباهی برای ایران آورد اون جنگ، اما واگذارش کردن به خدا. ابتدای دهه 70 آقای خامنه‌ای به خاطر حرفایی که علیه تهاجم فرهنگی میزد بچه‌ها رو تشویق کرد، جوونا رو، حزب اللهی‌ها رو رفتن انتشارات مرغامین و آتش زدن و اون وضعیت تباه فرهنگی که به وجود آورد به خاطر تحریکات آقای خامنه‌ای بود که ماجرای آتش زدن سفارت عربستان به وجود اومد در سخنرانی‌های مختلفش. اما نتیجه این شد که آخرش مجبور به عقب نشینی شدن. تاوانش رو عین سالهای جنگ و عین سالهای دهه 70 باز این بار در عرصه دیپلماسی منطقه‌ای جامعه پس داده، ایران پس داده، فقر و فلاکت و بحران معیشت مردم پس داده. او هم به روی خودش نمیاره، البته به هیچ جا هم پاسخگو نیست. بی لیاقت، بی تدبیر. حسن کردمیهن متهم ردیف اول حمله به سفارت عربستان سعودی در تهران است. اولین دشمن هیئت بغلیه است، ما دشمنیم. او مدیر چند مجموعه فرهنگی مذهبی و سخنران و مداح یک هیئت معروف در کرج بود. رهبر جمهوری اسلامی در گذشته از فعالیت‌های او و همکارانش در مؤسسه نور معرفت تمجید کرده بود. من که دکتراشو دارم، فوق تخصص دارم در زیراب خوردن. کردمیهن بارها در کنار نیروهای فکری نزدیک به رهبر جمهوری اسلامی و یا فرماندهان اصلی ایران در جنگ سوریه دیده شده است. حسن کردمیهن در زمان حمله به سفارت عربستان سعودی در سوریه بود و از طریق شبکه‌های اجتماعی نیروهای خود را برای حمله به سفارت هدایت کرد. حادثه‌ای که درباره سفارتخانه و کنسولگری عربستان پدید آمد حادثه بسیار غلطی بود. اصلا تردید جدی وجود داره که آیا دستهایی آمدن این کار رو انجام دادن که فتنه ای ایجاد کنن جهانی برای کشور ما، یا آقای مدرس زاده یه زحمتی بکشه، یه پیامی برای آقای پناهیان بفرسته، بگه که اونهایی که ریختند اونجا سفارت آتش زدن ما بودیم. تو محافل عمومی بر علیه این موضوع صحبت نکن. بهش بگید اگر یه بار دیگه، حالا اینو بگید بهش حتما، یه بار دیگه تو محفل دیگری در مورد موضوع سفارت بخوای صحبت کنی حتما با واکنش ما مواجه میشی. آقا نمیگیرن تو نری، ترسی تو نری.
علت حمایت ما از خشم، حمایت ما از غیرت، نه حمایت ما از غارت. نه خیر، هیچ کس از غارت حمایت نمیکنه، ولی ما از غیرت حمایت میکنیم. هر جا باشه حمایت میکنیم. علت حمایت ما از غیرت و نه از غارت اینه که اگر در مقابل چنین موجودی کسانی غیرت به خرج ندهند، هیچ کس امنیت نداره. موج جهانی علیه حمله به سفارت عربستان سعودی در تهران ایجاد شد. شورای امنیت سازمان ملل با موافقت هر 15 کشور از جمله روسیه و چین حمله به اماکن دیپلماتیک عربستان سعودی در ایران را محکوم کرد. کشورهای عربی و غربی بسیاری از این رفتار انتقاد کردند و رسانه‌های خارجی یکی پس از دیگری علیه آن موضع گرفتند. حيال حماية السفارة السعودية في طهران وقنصلية المملكة في مدينة مشهد. والمملكة في ظل هذه الحقائق تعلن عن قطع علاقاتها الدبلوماسية مع إيران وتطلب مغادرة جميع أفراد البعثة الدبلوماسية الإيرانية، السفارة، القنصلية، المكاتب التابعة لها خلال 48 ساعة، وقد تم استدعاء السفير الإيراني لإبلاغه بذلك. بعد اطلاعكم على تفاصيل الاعتداءات التي تعرضت لها ممثليات المملكة في إيران، أود الإشارة إلى أن النظام الإيراني يحمل سجل طويل في انتهاك حرمة البعثات الدبلوماسية الأجنبية، ومن ذلك على سبيل المثال احتلاله للسفارة الأمريكية في عام 79 ميلادي، والاعتداء على السفارة البريطانية عام 2011 ميلادي، ويوم البارحة الاعتداء على سفارة المملكة في طهران وقنصليتها العامة في مشهد. إن هذه الاعتداءات المستمرة للبعثات الدبلوماسية تشكل انتهاكا صارخا لكافة الاتفاقيات والمواثيق والمعاهدات الدولية. كما أن هذه الاعتداءات تأتي بعد تصريحات نظام إيران العدوانية التي شكلت تحريضا سافرا شجع على الاعتداء على بعثات المملكة. ابراهیم رئیسی دادستان وقت کل کشور از قطع روابط دیپلماتیک استقبال کرد. او گفت ایران نیازی به ارتباط با عربستان ندارد. در مقابل اکبر هاشمی رفسنجانی رئیس وقت مجمع تشخیص مصلحت نظام آن را حرکات افراطی و تشدید کننده بحران‌های منطقه‌ای خواند. و اما نکته دیگری که باید عرض کنم این کاری بود که بعضی‌ها کردن در مشهد و در تهران، رفتن تخریب کردن سفارتخانه یا کنسولگری را. این کار درستی نیست. یک گروهی از اون علاقمندان به نظام جمهوری اسلامیه ولی گاهی کنترل از دستشون در میره. گروه دوم هم افرادی هستن نفوذی، منتظرن یه همچین حوادثی پیش بیاد از آب گلالود ماهی بگیرن. گذشتم ایار که بشنوم نصیحت، برو ای فقیه با ما مفروش پارسایی، دولت عربستان که در برابر این بیکفایتی و فشار سیاسی و فشار حقوقی دولت ایران قرار گرفته بود، دنبال یک بهانه‌ای بود که خودش رو از این فشار خلاص بکنه و بهانه‌ای پیدا کرد. یک مشت افراد جاهل و احساساتی متاسفانه این بهانه رو در اختیار دولت عربستان قرار دادن که رابطه سیاسی رو با ایران قطع بکنه و در واقع از این طریق بخواد خودش رو برهانه از اون فشارهای سیاسی و حقوقی که از طرف دولت ایران بر دولت عربستان وارد میشد. عادتی هم در بعضی پیدا شده است که حالا همینطور تکرار میکنن تندروا. من میفهمم در بعضی از این، چون برای ما خب خبر خیلی زیاد میاد، این روزنامه ها و مطبوعات گوناگون رو هم آدم نگاه میکنه، میفهمم
که بعضی وقتی میگن تندروی جریان حزب اللهی و مؤمن مورد نظرشونه. نه، جریان مؤمن را، جریان انقلابی را، جوانان حزب اللهی رو متهم نکنید به تندروی. اینا همون کسانی هستند. آیت الله خامنه ای با سخنانی دو پهلو اگرچه تلاش میکرد حمله به سفارتخانه ها را تایید نکند، اما کاملا از جوانان به گفته او حزب اللهی و انقلابی حمایت کرد. صرف این که یک جایی قضیه واقع بشه که مورد قبول و تایید نباشه فوراً پای حزب اللهی ها رو بکشن، مثلا قضیه سفارت عربستان که البته کار بسیار بدی بود، کار غلطی بود، هر کی کرده باشه کار غلطی. حالا سفارت عربستان که هیچ، سفارت انگلیس هم که چند سال پیش اون اتفاق افتاد، من بدم آمد. هیچ اصلا قابل قبول نیست اینجور عملیات. این عملیات بسیار بدی است، به ضرر کشور و به ضرر اسلام و به ضرر همه است. این رو بهانه قرار ندن برای اینکه جوانای انقلابی ما رو مورد تهاجم قرار بدن. سخنان دوگانه رهبر جمهوری اسلامی مجوزی بود برای گروه‌های تندرو و مداحان حکومت تا در آیین‌های خود از تندترین الفاظ علیه دولت عربستان سعودی استفاده کنند. یا حیدر کرار زند نقش به زودی بر پرچم سبز عربستان سعودی. جمعی جوانب رو من سنجیدم، میدم باید از غیرت بچه ها حمایت کرد. بس بی‌عزتی، کشور دارن بدبین میشن اصلا مردم به ما. میگن زمان شاه ما بیشتر عزت داشتیم، میگن شاه تو دهن اینها میزد، شاه عربستان دست شاه ما رو میبوسید. اینا حرفایی که مردم میزنن، شما در بین مردمید بچه. خب ببینید این نگاه مردم امروز چی میگن؟ میگن دارن تو دهن ما میزنن، هر روز بهمون توهین میکنن، همه بلایی سرمون میارن و هیچ کس هم هیچی نمیگه. حالا دولت به هر دلیلی میخواد آرامش خودش رو حفظ کنه، مردم بلندشن یه حرکتی بکنن که دولت حرکت کنه. مقام‌های قضایی و امنیتی از بازداشت تعدادی از عوامل حمله به سفارت و انتقال حسن کردمیهن به داخل کشور خبر دادند. حسن کردمیهن در بازگشت از سوریه به ایران بازداشت شد. شما من آوردید یا من خودم اومدم؟ من برای چی اومدم؟ حالا امروز که میتونم بگم که اون آقایی که عکسش تو سردر شهر و روستاتونه الان، اون سردار دلهایی که امروز او به من گفت برگرد، چرا اینجوری جلوش دادی؟ وقتی من گفت برگرد، اولین پرواز مسافری 2 روز بعد بود. به من گفتن عجله‌ای هم نیست، کاراتو برس. گفتم چون ایشون گفته من با اولین پرواز باری هم شده برمیگردم. 2 ساعت بعد من سوار پرواز بودم برگشتم. از خارج آوردینش، انتقال داده شد. فیلمی وجود نداره از دادگاه حمله کنندگان به سفارت عربستان، ولی اخباری دست گریخته بیرون اومده که بر اساس همون اخبار میشه گفتش که تقریبا مثل همه دادگاه‌هایی که برای افراد بسیجی، انقلابی و نزدیک به حاکمیت برگزار میشه که توش نگاهی بالا و پایین دارن به دادگاه و جواب قاضی رو تو خیلی جاها با طعنه و تمسخر میدن. تو همین دادگاه هم اتفاق افتاد که قاضی وقتی از یکیشون میپرسه که شما تایید میکنید که بنزین و شیشه تهیه کردید برای آتش زدن سفارت، اون فرد با طعنه جواب میده که نه، فقط نوشابه شیشه‌ای خریدم. در کل 45 نفر محاکمه میشن تو این دادگاه‌ها. 25 نفرشون به علت اینکه روحانی بودن تو دادگاه ویژه روحانیت پروندهشون بررسی میشه و 20 نفر دیگه‌شون تو دادگاه عمومی و انقلاب. از اتهام تخریب اموال عمومی به خاطر نداشتن شاکی خصوصی تبرئه میشن. 10 نفر واسهشون حکم صادر میشه که میون اونها 91 روز حبس برای 5 نفر و 6 ماه حبس هم برای 5 نفر دیگه صادر میشه که با توجه به اینکه حالا علی خامنه‌ای قبلا هم افرادی مثل اینها رو جوانان انقلابی و حزب اللهی خونده بود، طبیعیه که انتظار نباید داشته باشیم که احکام جدی‌تری علیه اینها صادر بشه. ما که از اونجا هم اومدیم بیرون کارمون رو داریم انجام میدیم. ما مرخصی میمدیم میرفتیم اردو جهادی با بچه‌ها دیگه، خودتون میدونید که یعنی مرخصی میگرفتیم میدادیم اردو و بعد دوباره زندان. ما حتی تو ایام زندان هم میگم بودیم. بعد از زندان هم که برگشتیم سر NGO های خودمون، به قول این دیالوگ آژانس شیعی میگفت
یا قبل جنگ یه زمین داشتیم با لودرمون، بعد رفتیم جبهه برگشتیم زمین رو داریم بدون لودرمون. ما که برگشتیم دوباره سر همون کار خودمون، بعد تمام تهمت‌ها، بعد فشارهای روانی، بعد همه بلاهایی که بالاخره معتقدیم به ناحق سر ما اومده، ما که برگشتیم سر جای خودمون. اما خب زیاده، نباید باشه. فشار روانی که به بچه‌ها اومد، به خانواده‌های بچه‌ها اومد. کشوری در این منطقه و در شاید در همه جای دنیا به بدی دولت سعودی من سراغ ندارم. دولت سعودی هم مستبد، هم دیکتاتور، هم ظالم، هم وابسته است، هم فاسده. در تمام 7 سال پس از حمله به سفارت عربستان سعودی، رهبر جمهوری اسلامی همواره در قبال سران این کشور لحن و مواضعی تند و پرخاشگرانه داشت. با هسته‌ای براش می‌سازن، اعلان کردن که مراکز تولید موشک براش درست می‌کنن. مواضعی که هزینه و تبعات بین‌المللی‌اش از خود حمله کمتر نبود. وابسته به اونهاست، چون متعلق به اونهاست. اونجا اشکال نداره که بسازن. اونها البته دارن اعلان میکنن اگر بسازنم بنده شخصا ناراحت نمیشم، چون میدانم که اینها انشالله در دوران نچندان دوری به دست مجاهدان اسلامی خواهد افتاد. یا علی مدد، یا علی مدد، یا علی مدد، یا علی مدد. وتدعو المجتمع الدولي إلى اتخاذ مواقف حازمة تجاه إيران يضمن منعها من الحصول على الدمار شامل وتطوير برنامج الصواريخ البالستية وتهديد الإسلام الأمن. دنیا شده آماده یک جنگ جهانی، فریاد شیاطین جهان خار یهودی بیرون زده از حنجره شاه سعودی. یا حیدر کرا زند نقش به زودی بر پرچم سبز عربستان سعودی، بر پرچم سبز عربستان سعودی. حیدر حیدر. برنامه هسته‌ای ایران و جنگ یمن در کنار قطع روابط دیپلماتیک نگاه دو کشور به یکدیگر را خصمانه تر کرد. مداحی‌ها علیه عربستان سعودی هم هر روز بر شدت این تخاصم دامن می‌زد. خیلی عذرخواهی میکنم آقای جوادی، به من تذکر میدن که ما محضر آجال رو میخوایم بشنویم. وقت امروز گذشت. بخونید شما بعدی رو، بخونید. آقا گفتن بخونید. ماشاءالله. biz müridik şuhadaya. Hazreti Ağa sana kurban olun, biz müridik şuhadaya. Sözümüz üstte varıq. Bir gün inşallah bəqinin qapısın biz açarıq. Orada Zəhra xanıma cəşn-i viladət tutarıq. Məhdi Fatimədən əvvəl icazə alarıq. Gördüm amadinə 4 günbəd ziba salarıq. İntiqam almağa amadədir yaran Əli. İntiqam almağa amadədir yaran Əli. Dəyəcək küfr üzünə siliyə beynəlmiləli. Ərəbistan o imarətə biz iqdar edərik. İsfahan əhlinə həm bəstəlik izhar edərik. Bu şuar ilə Yahudi gününü tar edərik. Fitnə mizmarları öz qəlbizi bir gün dələcək. Rəhbər əmr eyləsə patəxt üzə muşək gələcək.
ماشاءالله ماشاءالله. در دنیای اسلام یه عده انسان‌های بی‌ارزش و نالایق و پست سرنوشت برخی از جوامع اسلامی رو در دست گرفتن، مثل همین دولت‌هایی که مشاهده می‌کنه، سعودی و امثال اینها. این مواضع تند رهبر جمهوری اسلامی را تنها مداحان حکومتی بازگو نمی‌کردند. مقام‌های امنیتی سیاسی و چهره‌های نزدیک به حکومت هم سخنانی مشابه به زبان می‌آوردند. برآوردها نشان می‌دهد آل سعود تا 5 سال دیگر به فروپاشی می‌رسه. ناشیگری حاکمان جدید آل سعود و محاسبات اشتباه آنها چشمانداز بقای نظام سیاسی این کشور رو بیش از 5 سال نشان نمیده. آقا فرمودن که یه روز حسن آقا دست ما رو گرفت و برد بندر عباس. اونجا سوار یه شناور شدیم و رفتیم وسط آب. یهو دیدیم یه موشک از تو آب اومد بیرون. گفتم حسن آقا این موشک از کجا شلیک شد؟ کجا میره؟ حسن آقا یه لبخندی زد و به آقا عرض کرد آقا مگه نفرموده اگه لازم باشه این ناوه‌های متجاوز آمریکایی رو بزنیم؟ یا این کشور سعودی تازگی خیلی داره جفتک میندازه، این آقا باید گوششو بتابونیم. به این میگن تیر قید، معلوم از کجا میاد، همون جایی که شما بگین میره. اینا رفتنی هستن، اینا ساقط شدنی و نابود شدنی هستن. ان الباطل کان زهوقا، اینا باطلن و قطعا دچار زوال و سقوط و بدبختی و فرو افتادگی خواهند شد. در این هیچ تردیدی نیست. حالا ممکنه 4 صبا زودتر و دیرتر انجام بگیره، بستگی داره به اینکه مؤمنین، جامعه مؤمن چجوری عمل بکنه. اگه درست عمل بکنه این کار اتفاق زودتر میفته، اگر درست عمل نکنه این اتفاق 4 صبا دیرتر میفته، اما حتما این اتفاق میفته. خامنه‌ای در سالهای اخیر خیلی مواضع تندی رو علیه ریاض اتخاذ کرد و در عین حال خیلی سخنان رکیکی رو علیه ریاض بیان کرد، ولی ما میبینیم که الان توافقی صورت گرفته برای احیای روابط. این 2 تا عامل اصلی داره. یکی این که رهبر جمهوری اسلامی با وجود اینکه سیاست‌های خارجی رو تعیین میکنه اما در قبال اونها پاسخگو نیست و این عدم پاسخگویی بهش این امکان رو میده که مواضعش رو تغییر بده بدون اینکه تبعات مواضع پیشین گریبانگیرش بشه. دومین عامل این هست که جمهوری اسلامی اساساً سیاست خارجی سیاست آخرالزمانی هست، به این معنا که خودش رو در موضع حق میبینه و بقیه کشورها، حتی کشورهای اسلامی رو در موضع باطل، و این باعث میشه که در این سیاست خارجی فقط ما تقابل ببینیم و تعامل دیپلماتیکی وجود نداشته باشه. و اگر توافقی صورت میگیره در عرصه بین‌المللی، از جمله همین توافق اخیر ریاض و تهران، فقط در مواقع استیصال جمهوری اسلامی هست. بر لب غیر مرگ بر آل سعود نیست. بعد از 7 سال حملات تند لفظی در جمهوری اسلامی علیه عربستان سعودی تمام شد. ننگ بادا به ابو جهل به هم دست یهود، لعن تاریخ به موزیگری آل سعود. مداحی‌ها و شعارهای نابودی آل سعود به یک باره خاموش شد. حیثیت بین‌المللی جمهوری اسلامی در حفاظت از اماکن دیپلماتیک بار دیگر به یک شرمساری جهانی تبدیل شد. با حمله به سفارت چند میلیارد دلار منافع اقتصادی از جیب مردم ایران بر باد رفت و حکومتی که به دنبال پاک کردن دامان خود از آنچه ننگ رابطه با آل سعود می‌خواند، به ناگاه دست دوستی به حاکمان ریاض دراز کرد.